هر مدعی عشقی را که میبینم بیشتر به تو ایمان میآورم، از بس که همه با تو خیلی فرق دارند. هر ره گذر باورم را به تو 100 چندان میکند. تو ماندنی ترین منی. دیشب برف که میبارید به رهگذری که عشق تعارفم کرد گفتم اگر پرستش به همین سادگی بود، نوادگان مجنون لااقل محض خاطر آبروی اجدادیشان تندیسی از یک لیلی خیالی را بهانه عاشق پیشگی این همه سالهایشان میکردند که نکردند. اما تو من را دیوانه کردی به سادگی و این چقدر لذت بخش و خوب است و چه احساس عجیبی دارد. معجزه شد که پیدایت کردم. تو مخلوق بی‌نظیری از شاهکارهای خداوندی. کسی روبروی من است که نبوغش در ناز است و چشمانش اوج آتش نشان نیاز. و این بی‌نظیرترین هدیه‌ای است که خدا میتواند برای یکی از مخلوقاتش بفرستد. تو بی‌نظیری و این معجزه هم نظیر ندارد و شک ندارم چنین اتفاق نه چنین معجزه‌ای در هیچ تاریخی دیگر تکرار نخواهد شد. برخلاف همه که میگویند تاریخ تکرار میشود، این قسمت از تاریخ هرگز تکرار نخواهد شد. حتی اگر هیچ کس این حرف را باور نکند، چون همیشه این عشق است که همه چیز دنیا را به زانو در خواهد آورد.
من هم نباشم تو هستی. مردم هر ترانه را که میخوانند یا زمزمه میکنند، عطر تو هوا را پر میکند. پس من هم نباشم خیال همه راحت که تو هستی. امشب دلم خواست هم کلاسیت بودم در کلاس اول دبستان، تا معلممان رویش را آن طرف می کرد، آرام اما بلند نگاهت می کردم. امشب هوس کردم روی نیمکت دبیرستان کنارت می نشستم. مهم نیست چقدر، فقط می نشستم. حتی اگر یک روز، حتی اگر یک زنگ، حتی اگر یک لحظه، اما فقط کنارت می نشستم، کنار تو. تا تو را دارم دنیا را دارم و محال است دل از تو بردارم. تا تو را دارم دنیا را دارم و محال است دل از تو بردارم. تا تو را دارم دنیا را دارم و محال است دل از تو بردارم. دل از تو